به یه آموزش دیگه خوش اومدین. امروز میخوایم با هم دیگه یک تصویرسازی 1080 رو یاد بگیریم. همراه من باشید. در آموزش امروز میخوام قدم به قدم با هم دیگه یک نوع تصویرسازی رو یاد بگیریم که معمولا برای تصویرسازی پوسترهای گروه‌های راک یا متال استفاده میشه. تو این مسیر با هم دیگه دونه دونه تمام این قدم ها رو پیش میریم، ولی اصل ماجرا اینه که ما توی این روندی که داریم پیش میریم گزینه‌های مختلف رو با هم دیگه یاد بگیریم و بتونیم حتی توی کارهای دیگه طراحی خودمون از این تکنیک ها استفاده کنیم. امروز یه عکسی رو انتخاب کردم که اگر روی اون زوم کنم میبینید که خیلی کیفیت زیادی هم نداره. پس برای انجام یک همچین تکنیکی ما لازم نیست که عکس زیاد با کیفیت هم داشته باشیم. مهم اینه که اون عکس به تم کار ما بخوره. این عکس رو من به خاطر استایلی که مدل ما توی این عکس داره انتخاب کردم. بک‌گراند عکس خودمون رو با زدن قفل کنارش از حالت بک‌گراند در میاریم و به یه لایه تبدیل میکنیم. بعد از این کار میریم و سوژه خودمون رو سلکت میکنیم. با گزینه‌های مختلفی میتونیم سلکت رو انجام بدیم، ولی من از گزینه Object Selection Tool استفاده میکنم. این ابزار رو انتخاب میکنم و سوژه خودم رو سلکت میکنم. با زدن گزینه ماسک سوژه خودمون رو از بک‌گراند جدا میکنیم. این لایه خودم رو با زدن کلیک راست و انتخاب گزینه Convert to Smart Object به یک اسمارت آبجکت تبدیل میکنم. توی مرحله بعدی خودمون میایم و از قسمت Image Adjustment گزینه Hue Saturation رو انتخاب میکنیم. با کم کردن سچوریشن خودمون عکس خودمون رو سیاه‌سفید میکنیم. چون لایه ما اسمارت آبجکت بوده اومده و فیلتر رو به صورت اسمارت روی لایه ما اعمال کرده. من برای بک‌گراند میام و با انتخاب یک ادجاستمنت سالید کالر یک رنگ مشکی رو اختصاص میدم. میارم و زیر لایه عکس میذارم. میام و بالای عکس یک ادجاستمنت سالید کالر انتخاب میکنم. تو این قسمت یک رنگی رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. من بلندینگ مود این لایه رنگ خودم رو میذارم رو حالت هارد میکس. میام و با دابل کلیک روی آیکون سالید کالر خودم رنگ اینو تغییر میدم. همونطوری که میبینید میتونم به بازه های شادو، میتون و هایلایت مختلفی دست پیدا کنم. تو این قسمت من این رنگ رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. بذارید اسم این لایه رو بذارم هارد میکس. بالای این لایه هارد میکس خودم میام و یک ادجاستمنت بلاک اند وایت میذارم تا عکس من رو سیاه‌سفید کنه. من به اون رنگ احتیاجی ندارم. تو این قسمت من میام و ردو روی 33 میذارم، زردم روی 66. من برای اینکه قسمت‌های تاریکی عکس خودم رو بتونم روشن کنم میام به ایمیج ادجاستمنت و ادجاستمنت شادوز هایلایتس رو انتخاب میکنم. با انتخاب این گزینه ما میتونیم قسمت سایه های خودمون رو روشن کنیم. من این قسمت رو تا آخر میبرم بالا تا یک کمی جزئیات عکس من برگرده. ما برای اینکه بخوایم کلن عکسمون رو یه دست صاف کنیم و نویز نداشته باشیم میایم و از فیلتر کامرا را فیلتر استفاده میکنیم. ما تو این فیلتر میایم تو قسمت دیتیل و گزینه نویز رداکشن رو تا آخر بالا میبریم. همونطوری که دارید میبینید با بالا بردن نویز رداکشن خیلی از نویزهای عکس ما گرفته شده، ولی عکس ما رو یک کمی به طرف محو شدن برده. من میام و قسمت دیتیل خودم رو روی 14-15 اینا میذارم و چون عکس من یکم محو شده میام و قسمت شارپنینگ و شارپنینگ خودم رو بالا میبرم تا لبه های عکس من حالت شارپ داشته باشم.
بعد از اعمال این افکت اوکی رو میزنیم و با هم نتیجه رو میبینیم. همونطوری که میبینید تمام نوزای ما از بین رفتن و رسیدیم به یک عکسی که از 3 تا لایه شادو، میتون و هایلایت تشکیل شده و همه عکس هم تشکیل شده از یک خطوط بدون نویز. بعد از این با رفتن به فیلتر و قسمت شارپن و انتخاب فیلتر آن شارپ ماسک یکم لبه های عکس خودم رو شارپ میکنم. بعد از شارپ کردن لبه های عکسم میخوام به عکس خودم یک نویز یک دست بدم. واسه همین میرم داخل فیلتر، داخل نویز و اد نویز. همونطوری که میبینید این دفعه عکس من تبدیل شد به یه عکس نویزی ولی با یه نویز یک دست و یک پارچه. من برای رسیدن به افکت خودم به یک همچین چیزی احتیاج دارم. من مقدارش رو روی 15% میذارم، گزینه یونیفرم و مونوکروماتیکش رو روشن میکنم. تا اینجای کارمون درست پیش رفته، اما نویزای عکس ما خیلی ریزن و ما برای اینکه این نویزا رو یه کمی درشت کنیم، یعنی هر چند تا نویز کنار هم دیگه تبدیل بشن به یه نویز، میام و از فیلتر گوشن بلور استفاده میکنم. تو این قسمت من از گوشن بلور به اندازه 1 پیکسل استفاده میکنم. میایم و از ادجاستمنت شادوز هایلایتس استفاده میکنیم. این دفعه شادوز رو روی 60% یا یکم بالاتر 62% فکر کنم خوب باشه. اوکی. همونطوری که میبینید الان قسمت‌های تاریک سوژه من قشنگ روشن شدن و جزئیات خیلی بیشتری رو تو عکس خودمون میتونیم ببینیم. الان باید بریم سراغ رنگ دادن به عکس خودمون. من میام و لایه سالید کالر رنگ خودم و ادجاستمنت بلاک اند وایت خودم رو با زدن کنترل جی داخل یه گروهی میذارم و این گروه رو اسمشو میذارم هارد میکس. الان میریم سراغ این که به دونه دونه قسمت های عکس خودمون رنگ بدیم. من میام و یک سالید کالر درست میکنم و برای سایه های خودم یک رنگی رو اختصاص میدم. من میام و از این رنگ استفاده میکنم. من برای این سالید کالر خودم ماسک رو احتیاجی ندارم، برای همین کلیک راست میکنیم و دیلیت لایر ماسک رو میزنیم که کلا دیلیت بشه. اسمش هم میذارم شادو کالر. میریم تو قسمت بلندینگ آپشن سالید کالر خودمون. برای رفتن به بلندینگ آپشن این لایه خودمون میتونم این قسمت خالی لایه خودم دابل کلیک کنم یا اینکه بیام و تو قسمت FX و بلندینگ آپشن رو انتخاب کنم. میایم به قسمت بلند ایف و این لایه خودمون رو از لایه زیری خودمون، اینجا نوشته underlying layer، به نسبت تاریکی و روشنایی لایه زیر خودمون محدودش میکنیم. من میام و قسمت سیاهیاشو محدود میکنم و از این ورم قسمت روشناییاشو محدود میکنم تا جایی که برسم به سایه های خودم. اوکی رو میزنم. دوباره بعد از این میایم و برای میتون خودمون یک رنگ انتخاب میکنیم. دوباره به همین شیوه میایم یه سالید کالر درست میکنیم. من این رنگ رو برای میتون خودم انتخاب میکنم. قسمت ماسکش رو پاک میکنیم. میام تو قسمت بلند ایف و دوباره این رو محدود میکنم این دفعه به قسمت میتون خودم. برای هایلایت خودم هم یک رنگی رو انتخاب میکنم. دوباره به همین طریق میام و باز به قسمت بلندینگ اپشن لایه خودم میرم و تو قسمت بلند ایف این رو محدود میکنم به قسمت های روشنایی های عکس خودم. تا اینجای کار اومدیم و رنگ هایی رو به سایه ها، میتون ها و هایلایت های خودمون اضافه کردیم. توی این مرحله میایم و به قسمت های مختلف عکس خودمون رنگ های مختلفی رو اختصاص میدیم، اونم بر طبق شادو، میتون و با هایلایت های خودمون. من میام و تو قسمت سایه ها یک رنگی رو اختصاص میدم برای سایه های روی لباس سوژه خودم. این لایه رنگ خودم رو محدود میکنم به سایه های عکس خودم. برای این کار میایم و روی لایه کلیک راست میکنیم و گزینه Create Clipping Mask رو انتخاب میکنیم.
یا اینکه میتونید بیایید و بین این دوتا لایه با نگه داشتن آلت همونطوری که میبینید یک فلشی رو به شما نشون میده. با زدن این میتونیم بیایم و لایه بالایی رو به لایه زیری خودش کلیپ ماسک کنیم، یعنی اینکه محدودش کنیم به لایه زیری خودش. بعد از این کار میایم و ماسک این لایه خودمون رو اینورت میکنیم. من میام و با براش سفید رنگ و این قسمت میکشم تا ببینید. همونطوری که میبینید با براش با هاردنس 100% هم ما اینجا بین دوتا رنگ خودمون 1 پیکسل فید شدن رو میبینیم، یعنی اینکه 1 پیکسل اومده و دوتا رنگ رو با همدیگه مخلوط کرده. برای همین من میام و از ابزار پنسیل تول استفاده میکنم. با این ابزار اگر من بیام بکشم، همونطوری که میبینید دیگه این اتفاق فید شدن و مخلوط شدن رنگ‌ها نمیفته. من برای اینکه وقتتون گرفته نشه تمام این مراحل رو به سرعت رد میکنم تا متوجه بشید که چه کاری رو داریم انجام میدیم. خب بعد از این مرحله میام و یک سالید کالر یا یک رنگ دیگه رو انتخاب میکنم برای قسمت مو سوژه خودم. من از این رنگ استفاده میکنم. این قسمتم کلیپ ماسک میکنم به لایه میتون خودم. میایم و قسمت ماسک رو اینورت میکنیم و دوباره با پنسیل و رنگ سفید موهای سوژه خودم رو حالت بلوند بهش میدم. الان میخوام تو قسمت میتون لباس خودم یک کمی آبی روشن‌تر استفاده کنم. کلیپ ماسک میکنم به لایه میتون خودم. با دبل کلیک روی آیکون سالید کالر خودم یک رنگ آبی روشن‌تر رو انتخاب میکنم. بعد از این میرسیم به قسمت‌های هایلایت یا قسمت‌هایی که میخوایم تو عکس ما کاملا سفید باشن. پس میام توی لایه هایلایت خودم بالای این لایه یه سالید کالر سفید درست میکنم و اوکی رو میزنم. ماسک این لایه رو اینورت میکنم و این لایه رو کلیپ ماسک میکنم به لایه زیری خودش که لایه هایلایت ماه. دوباره انتخاب پنسیل تول و رنگ سفید میام و به عکس خودم یک سری جایی رو هایلایت اضافه میکنم. توی چشمم کاملا سفید میکنم. این قسمت های پرسینگشم سفید میکنم. اینا همه به عکستون بستگی داره و به انتخاب خودتون. میتونید هر رنگی رو که دوست دارید استفاده کنید. فقط سعی کنید از رنگایی رو استفاده کنید که به تصویرسازی یعنی دهه 80-90 نزدیک باشه. خب من لایه های رنگ خودم رو با هم دیگه انتخاب میکنم. با زدن کنترل جی یه گروه درست میکنم و اسمشو میذارم کالرز. بعد از این تو مرحله بعدی خودمون مرحله که ما میایم به عکس خودمون یک سری تزییناتی رو اضافه میکنیم، مثل اسم و نوشته و تکچرهای مختلف. پس من این مراحل رو خیلی سریع پیش میرم که سریعتر به نتیجه برسیم. میام و قسمت بالای عکس خودم یه ادجاستمنت گرادینت درست میکنم و این گرادینت رو زیر عکس میذاریم تا این خط زیر عکس ما از بین بره. من میام و از 3 تا لایه زیری خودم یک کپی میگیرم با زدن کنترل ج. این 3 تا لایه زیری خودم رو کلیک راست میکنم و به یک اسمارت آبجکت تبدیل میکنم. اسمارت آبجکت رو میارم زیر لایه عکس خودم. این آیکون که آیکون مخصوص اسمارت آبجکت دابل کلیک میکنم. توی مرحله میریم به قسمت بلندینگ آپشن این لایه عکس خودمون و توی این مرحله به عکس خودم یک دراپ شادو میدم. فقط حواستون باشه که بلندینگ مودش رو روی حالت نرمال بذارید و اینکه رنگش هم سفید کنید. حالا تو ادامه کار متوجه میشید که چه افکتی رو میخوام با این تکنیک درست کنم. میریم تو قسمت ادجاستمنت گرادینت خودمون و تو اینجا این گرادینت رو یک کمی بالا میاریم تا زیر عکس خودمون رو بپوشونیم. فایل خودم رو سیو میکنم که تغییرات روی عکس اصلی خودم اعمال بشه. تو این قسمت من میام و این لایه‌ای که اینجا درست کردم و روی حالت اسکرین میذارم. میام و به این لایه خودم چند تا فیلتر اضافه میکنم. اولی چیه؟ اولی فیلتر نویزه. اد نویز رو میزنم، 40% بهش نویز میدم. یه حالت درخشش نویزی به وجود اومد.
من الان میتونم بیام و به این درخشش نوزی خودم یکم گوشن بلور اضافه کنم. من الان اینو میذارم روی 18. نگاه کنید اگر دیدید که این نویزتون زیاده واسه این عکس، میتونید بیاید دوباره توی همین اسمارت آبجکت و با رفتن به دراپ شادو اینجا مقدارش رو کم و زیاد کنید. بعد از این کار میایم و تکست خودمون رو اضافه میکنیم. من اسم همین بازیگر رو زیر این عکس مینویسم. من تمام فایل‌ها و فونتایی رو که توی عکسام توی آموزشام کار میکنم و داخل کانال تلگرام خودم میذارم. لینک کانال رو توی دیسکریپشن همین ویدیو قرار میدم. اگه دوست داشتید برید و از اونجا دانلود کنید. این لایه ستاره‌های خودم رو روی بلند مود اسکرین میذارم. برای این لایه ماسک درست میکنم و میام با یه براش هاردنس پایین و سایز بزرگ و با رنگ مشکی دور تا دورش رو میکشم تا اون خطاش از بین بره. حتی ما میتونیم بیایم و رنگ دونه دونه اینا رو عوض کنیم. من یک سری از این رنگا رو عوض میکنم، تصویر رو سریع میکنم تا وقت شما گرفته نشه. یه لایه دیگه هم اضافه میکنم روی بلند مود اسکرین. به این لایه خودم یک سری تغییراتی رو اعمال میکنم. اول از همه میام و به این فیلتر نویز اضافه میکنم. اد نویز 40 خوبه، بهش فیلتر بلور اضافه میکنیم، گوشن بلور 18 اوکی. و بعد از این میریم توی قسمت ایمیج ادجاستمنت و تریشولد 77 اوکی واسه من. با فری ترانسفر میتونید سایزش تغییر بدید یا اینکه میتونید کلیک راست کنید و وارپ رو بزنید و با وارپ حالتش هم تغییر بدید. این همه بستگی به خودتون و عکستون داره. بازم میتونید المان‌های دیگه‌ای به این عکس اضافه کنید. اونا دیگه همه بستگی به خودتون داره. من یه 2 تا نوشته دیگه هم اضافه میکنم. بریم به مرحله بعدی. الان من این عکس رو میخوام فقط قسمت روشناییش رو سلکت کنم. میرم داخل سلکت کالر رنج. این قسمت کالر رنج خودم رو میذارم روی شادو و فازینس و رنج رو 0 میکنم. اینورت رو میزنم که فقط قسمت های روشنایی عکس من سلکت بشه. بعد از این کنترل شیفت سی رو میزنیم، یک کپی از کل سلکت ما گرفته بشه و بعد توی عکس لباس خودم میام و کنترل وی رو میزنم. همونطوری که میبینید فقط روشنایی عکس من آورد گذاشت روی تیشرت. سایزش رو تنظیم میکنیم. چند تا لایه تکسچر هم به عکسم اضافه میکنم. من از ماسک استفاده نمی کنم. میام توی قسمت بلندینگ اپشن و تو قسمت بلندیف میام قسمت های تاریکی رو کلا حذف میکنم. این لایه خودم رو میبرم داخل یه گروه. میرم داخل بلندینگ اپشن گروه خودم، فیل رو تا آخر میارم پایین و ناکوت رو میذارم روی شلو. همونطوری که میبینید الان تکسچر ما روی عکس ما اعمال شده. این هم یک ترفندیه واسه اعمال کردن تکسچر بعدی خودم هم میارم. تو این قسمت داخل بلندینگ اپشنش میریم و قسمت سفیدیاشو حذف میکنیم. این هم از تکسچر بافت چاپ عکس روی تیشرت. اینجا کار ما تموم شد و الان ما تونستیم یه تیشرت راک دهه 80 برای خودمون طراحی کنیم. بعد از این میتونیم بریم داخل فیلتر کامرا رو و یک سری تنظیماتی انجام بدیم واسه قشنگتر شدن عکس خودمون. خب اینم از آموزش ما و ترفندایی که داخل این آموزش تونستیم با همدیگه یاد بگیریم. اگر این آموزش رو دوست داشتی حتما این پست رو لایک کن، این کانال هم سابسکرایب کن. یادتون نره که تمام این تکسچرها و چیزایی که داخل این آموزش استفاده کردم و از کانال تلگرام من دانلود کنید. تا آموزش دیگه، بدرود.